سلام عرض ادب به تمام هموطنان عزیزم، خوش آمدید به مسابقه IQ. رویا نادری مهمان خانه شما عزیزان هست. واسه اشتراک کننده شما هم با ما همراه باشید و بیننده برنامه دلخواه خودتان. میریم و با اشتراک کننده عزیز ما آشنا میشیم. شما را خوش آمدید میگم، وقت شما بخیر. تشکر. از شما آغاز میکنیم، مشکی خودتان را معرفی کنید. سلام خدمت تمام بینندگان عزیز تلویزیون آریانا و همچنان برای تمام دوستای عزیزی که ما را از طریق برنامه IQ از تلویزیون آریانا تماشا میکنن. غلام قادر عاکف هستم، یکی از اشتراک کنندگان برنامه IQ. سلام و عرض ادب خدمت شما و تمام بیننده های تلویزیون جهانی آریانا. ویسودین شمسخیل هستم، یک تن از اشتراک کننده های برنامه IQ تلویزیون آریانا. سلام، عرض ادب، یاسر سکندری هستم، یکی از اشتراک کننده برنامه IQ. خوش آمدین اشتراک کننده عزیز با مسابقه IQ. خدا کنه کاملا آماده باشین، امتیازهای خوبی به دست بیارین. بر شما 30 گزینه آماده کردیم طبق معمول. پشت هر گزینه ما یک تصویر است. 30 ثانیه شما وقت می داشته باشین با تشخیص درست بر ما بتین تا که صاحب امتیاز شوین. ببینیم شما چی میکنین و چقدر امتیاز به دست میارین و کدامتون برنده مسابقه ما میشین. خب در نخست میریم به طرف سوال عمومی که از شما می داشته باشم. مرکز ولایت سمنگان کدام شهر می باشد؟ ایبک. جواب درست برام داد ویسودین و خوشانس اول مسابقه ما هست. میریم و انتخابش از بین 30 گزینه میبینیم که کدام یکی میباشه. انتخاب کو ویس؟ گزینه دهم. گزینه 10 اولین انتخاب ویس. میبینیم. جهان شناسی. قبول. قبول کردم و میخوان تشخیص بدم. ببینیم کجا هست. ویس خوب به دقت ببین کدام کشور است. چی در تصویر میبینی؟ همراه ما شریک بساز. کدام کشور است میفهمی؟ کشور فرانسه است، برج ایفل. کشور فرانسه، برج ایفل. بله، طيب. مطمئن جواب درست است؟ 100%. وقت داری میتونی فکر کنی اگه شک داره بالا جواب که دادی. چی میگی؟ وایس. برج ایفل تایید میکنم. مطمئن هستی؟ بله. ما منتظر نتیجه هستیم. ببینیم تشخیص وایس درست بوده یا که خیر. بسیار عالی وایس. جواب درست برام دادی. آفرین به خودت و صاحب امتیاز شدی در انتخاب اولت. تبریک ویس باشه، 1000 امتیاز که در انتخاب اولش به دست آورد. حال گزینه ها و انتخاب یاسر. انتخاب یاسر؟ گزینه 9. گزینه 9 را انتخاب میکنم. میبینیم 9 چی است؟ ورزشکاران افغانستان. قبول. قبول کردن. ببینیم یاسر چقدر با ورزشکار آشنایی داره. میتونه ورزشکارش نامش برام درست بگه یا که خیر؟ یکی از ورزشکاران تیم ملی کرکت افغانستان است. البته در کرکت دیگه نامش هم کریم جنت. کریم جنت. کریم جنت. مطمئن نام این ورزشکار کریم جنت است در تیم ملی کرکت افغانستان است یا صد؟ تقریبا دیگه 100%. تقریبا 100%. یعنی 99.5%. 99.5%. 99.5%. میبینیم نتیجه را. بسیار عالی یا صد. خودم جواب درست برام دادی، آفرین به خودت. و ورزشکارا خوب است میشناسی؟ من فکرش نمیکردم بتونی جواب بدی. طرفدار تیم کرکت هستی؟ کرکت میبینی حتما؟ کرکت میبینیم، خود تیم ملی خود دوست داریم و بازی های مختلف شدیده. من برد و باختش کدشان هست. خب کدام رشته ورزشی رو پیش میبری خود؟ یعنی رشته ورزشی فوتبال. خب فقط فوتبال فقط. امتیاز یاسر هم میبینیم که چقدر امتیاز به دست آورد. تبریکت باشه یاسر عزیز، 1000 امتیاز به خودت. آفرین. جناب آقای قادر شما آماده هستین؟ بله سر. هم ویس امتیاز داره، هم یاسر امتیاز داره. ببینیم شما چی میکنین. گزینه ها و انتخاب قادر. شماره اول. گزینه 1 را انتخاب میکنن. میبینیم 1 چی است. شخصیت های سیاسی افغانستان. قبول. قبول کردم و میخواین تشخیص بدن نام شخصیت سیاسی را بر ما بگو غلام قادر. اینا یک تن از سناتوران افغانستان هستن، به نظرم زلمه زابلی. زلمه زابلی؟ بله. نام امی شخصیت همی است؟ بله. توضیحات چی بود در رابطه با شخصیت گفتی؟ یک تن از سناتوران افغانستان. یک تن از سیاست مداران سناتور در مجلس سنای افغانستان. بله. زلمه زابلی. نتیجه را میبینی؟ بسیار عالی جناب آقای غلام قادر، شما هم جواب درست بر ما دادین و امتیاز به دست آوردین. تبریکتان باشه، امتیاز شنا میبینین. 1000 امتیاز شما هم به دست آوردین. هر سه اشتراک کننده ما تا حال
در برنامه بسیار خوب عالی پیش رفتن و امتیازهای خوبی به دست آوردن. یکی از این بعد چه میکنن؟ شما هم با ما همراه باشید. گزینه ها و انتخاب وایس. گزینه 23. گزینه 23 را وایس انتخاب میکنه. این دفعه میبینیم 23 چی است. اشیا. قبول. قبول کردن. وایس برام بگو در تصویر چی میبینی؟ نام شی چی است؟ یک وسیله است برای بازی، برای سرگرمی. چی میگی وایس؟ این چوب گلف است. از بازی گلف، دنده گلف است. چوب گلف؟ بله، بازی گلف. حالا گلف بازی کردی؟ بازی نکردم، خود دیدم. دیدی در فیلم ها؟ تصویر در فیلم ها. بیا نتیجه را ببینیم وایس تشخیص درست بوده که خیر، بعد گپ میذاریم سرش. آفرین به وایس، بازم جواب درست برام داد و تشخیص درستی داشت و بازم امتیاز به دست آورد. ببینیم امتیاز از بچه سطحی رسیده که 2000 امتیاز از آن خود کرده. تبریکت باشه وایس. گفته که گلف دوباره بازی نکردم ولی علاقه دارم و در فیلم هم زیادی. بله. خب خدا کنه دیگه بتونه بازی کرد. اگر رفتی بودم زمینش رو خواسته گلف بازی کنی، یاد داری سیستمش یا نه؟ خدا خواسته باشه میفهم کم کم. بله، کمی مشکلات خودش داره. نه به نظر من کمی مشکل هم هست، یک ذره ثقیل است چون تا که بیه یاد بگیری زمین اوار نداره. خب وایسدین تا حال در برنامه 2000 امتیاز از آن خود کرده. حال ببینیم انتخاب یاسر کدام گزینه است. انتخاب کو یاسر. گزینه 8. گزینه 8 را انتخاب میکنن. میبینیم 8 چی است. پول مروج کشورهای جهان. قبول. قبول کردن. واحد پولی کدام کشور است؟ به شنام یاد میشه یاسر. ثانیا در گذر است، جواب درست بدی و خودت هم امتیاز به دست بیار. این پیسه درهم ارمنستان. نتیجه رو ببینیم. بسیار عالی یاسر، جواب درست برام دادی. واحد پولی کشور ارمنستان درهم. امتیاز به دست آوردی، تبریکت باشه. میبینیم امتیاز یاسر 2000 امتیاز به دست آوردی که امتیاز خوبی هست. خودت همراه با وایس در عکست قرار دارین. از این به بعد شما چی میکنین و کدامتان بالاترین امتیاز به دست میارین؟ ما هم هستیم همراه شما و بینندام شما با ما همراه باشید. گزینه ها و انتخاب غلام قادر. انتخاب کنید شما. شماره 19. گزینه 19 را انتخاب کردن. بعد از وقفه میبینیم که چی است. برمیگردیم. بیننده بخش دوم مسابقه IQ هستید. جناب آقای غلام قادر گزینه 19 را انتخاب کرده بود. میریم با هم میبینیم که چی است. افغانستان شناسی. اگر رد کنم اگر امتیاز صفر میشه؟ هیچ تغییری در امتیازتان نمیه، همون 1000 امتیاز دارید و ما میریم به طرف وایس و انتخاب اونا رو میداشته باشیم. حالا اختیار به دست خودتان است. قبول میکنین یا رد میکنین؟ قبول. قبول میکنن. ببینیم تشخیص دادن میتونه. 30 ثانیه وقت دارین. جواب درست شما هم بدین و امتیازتان رو به سطح بالاتر برسن. افغانستان است؟ بله. غزنی خونست؟ ای آرامگاه در روستای یمگان ولایت بدخشان در دامنه کوه بلند و سرسبز قرار دارد. در ولایت بدخشان. زود بگو جواب چی است؟ نشد. ثانیه تمام شد متاسفانه. غلام قادر نتونست دفعه جواب درست برم داشته باشه. مقبره حکیم ناصر خسرو بلخی. مقبره حکیم ناصر خسرو بلخی که متاسفانه شما نتونستین دفعه جواب درست برام داشته باشین و امتیازتون از دست دادین. متاسفانه بازم امتیازشان هم میبینیم. 1000 امتیازتون صفر ساختی شما. متاسفانه. ببینیم وایسودین چی میکنه. 2000 امتیاز تا حال به دست آورده در برنامه. انتخابش در حال حاضر کدام گزینه است؟ گزینه 15. گزینه 15 را انتخاب میکنن. میبینیم 15 چی است. جغرافیای کشورهای جهان. قبول. نقشه کدام کشور است؟ وایس. نقشه. نقشه کدام کشور است؟ چند کشور نامش را بگیر، شاید یکیش باشه.
ترکیه. ترکیه؟ به نظرت هست از ترکیه است؟ خب به دقت ببین به طرف نقشه. عراق. جغرافی کشور. نقشه کشور عراق. ترکیه یا عراق؟ عراق. عراق. نتیجه؟ بسیار عالی وایس. جواب درست برام دادی. آفرین به خودت، بازم امتیاز به دست آوردی. ای که وایس چقدر امتیاز تا حال کسب کرده. ببینید. 3000 امتیاز تبریکت باشه. امتیاز بسیار خوبی هست. یاسر دیگه نمی‌فهمم پشتتو را گرفته یا نگرفته. چطور ببینیم که چی میکنه یاسر، انتخابش کدام گزینه است؟ گزینه 20. 20. یاسر 20 انتخاب کردی و یکی از گزینه‌های صفر ما بود. متاسفانه. من نگفتم بیا تمام امتیاز تا صفر کو، گفتم حداقل یا بیا 3000 بساز امتیاز تا، یا اگر نمیخوای جواب بدی صفر نشه دیگه امتیازت. ولی تو کاری کردی که تمام امتیاز خود از دست دادی. یاسر گزینه 20 را انتخاب کرد و صفر بود. حال ببینیم که امتیازش چی شد. 2000 امتیازت صفر شد یاسر، متاسفانه با انتخاب گزینه‌ای که خودت داشتی و گزینه هم صفر بود. حال انتخاب غلام قادر هم می‌بینیم که کدام گزینه است. شما انتخاب کنید. شماره 7. گزینه 7 را انتخاب می‌کنند. می‌بینیم 7 چی است. هنرپیشه‌های سینمای افغانستان. قبول است. نام هنرپیشه مطرح و شناخته شده چی است؟ این حاجی کامران. بسیار هنرپیشه سابقه هستن و در تلویزیون ملی افغانستان همچنان نقش های مختلف بازی میکنن. حاجی کامران. حاجی کامران؟ بله. مطمئن اسمشان کامل گرفتی؟ بیخیم 100%. 100%؟ بله. فعلا هم در امریکا زندگی میکنن؟ خبر ندارین؟ خبر ندارم. خارج هستن دیگه. بسیار عالی. جناب آقای غلام قادر دفعه جواب درست برام داد. حاجی محمد کامران، نام هنرپیشه مطرح. شما به نام حاجی کامران میشناسید؟ حاجی کامران میشناسید. بله. امتیاز غلام قادر. تبریکتان باشه، 1000 امتیاز به خودتان. حال میریم به طرف گزینه‌های باقی مانده. انتخاب وایس الدین ببینیم کدام یکی است و تا حالا 3000 امتیاز دارن همراه خود. گزینه 25. گزینه 25 را وایس انتخاب کرد. میبینیم 25 چی است؟ نباتات. قبول. به تصویر یک درخت میبینیم، یک درخت بسیار بزرگ و تنومند. بله. درخت نامش چی است؟ درخت چی است؟ بیشتر در کدام ولایت ها میباشند؟ میگی یا بگویم بله؟ بیجور. چی؟ بیجور. درخت هرچه است. بیشتر در کشورهای در ولایت‌های نورستان اینجا میباشه. میبینیم نتیجه را. متاسفانه وایس، او چیزایی که خودت گفتی نبود. درخت بلوط بود که بیشتر در ولایت پکتیا و پکتیکا وجود داره. وایس دفعه جواب درست برام داده نتونستی، شانس همراه دیاری نکرد. میخوای که امتیاز تبینی چی شد، یک خبر داری؟ بیا میبینیم. از 3000 امتیاز 2000 امتیاز باقی ماند. مهمی است که صفر نشدی، هنوز 2000 امتیاز داری. تا حال اشتراک کننده عزیز ما در برنامه بسیار خوب و عالی پیش رفتن. از این به بعد چی میکنن در بخش سوم ما را فراموش نکنیم. بعد از وقفه کوتاه دوباره خوش آمدید به مسابقه IQ بخش سوم فرا رسید. شما دیدیم که تا حال اشتراک کننده عزیز ما در برنامه بسیار خوب و عالی پیش رفتن، ولی تا یک حدی شانس همراهشان ایری نکرد و امتیازهای خود یا از دست دادن یا امتیازشان کم شد. وایس الدین 2000 امتیاز داره، جناب آقای غلام قادر 1000 امتیاز داره و یاسر صفر هست. فعلا هم نوبت به یاسر رسیده و انتخابش از بین گزینه های باقی مانده. میبینیم یاسر انتخاب کو، ببینیم انتخابت کدام گزینه است. گزینه 12. 12 را انتخاب میکنن. میبینیم نباتات. قبول. قبول کرده. نام گل چی است یاسر؟ گل نرگس. گل نرگس؟ بله. چطور دفعتا گل نرگس به یادت آمد؟ دیدم میره تا گلخانه و بعضی جایی که در افغانستان گل تربیه میشه دیدیم. از اون خاطر فهمیدم گل نرگس. تو دقیق سر گل یاس نیست؟ گل نسترن؟ گل فقط یاسمن. گل نرگس. گل مریم، گل لاله. فکر نکن. گل نرگس است. گل نرگس. یاسر میگه مطمئن هستم گل نرگس است. ما سر گپش گپ نمیزنیم. نتیجه رو میگیم. بسیار عالی یاسر، جواب درست برام دادی. آفرین به خودت. امتیازش از
تبریکت باشه یاسر عزیز، 1000 امتیاز به خودت. امتیاز خوبی هست که خودت به دست آوردی. نوبت به شما رسیده جناب آقای غلام قادر. آماده هستین؟ شما هم 1000 امتیاز دارین. ببینیم که چی میکنین و انتخابتان کدام بود. یا 1000 هم صفر میشه یا زیاد میشه. نه نه نه، ما نمیخوایم امتیاز شما صفر شه. ببینیم انتخابشان کدام بود. انتخاب کنید. قدر فکر میکنین باز نشه انتخاب کنی او صفر شه. شماره چند مونده؟ می نارنجی ها مونده نه؟ گزینه‌ای که برنگ نارنجی است یکی از اونا را انتخاب کن. شماره 23 شده. 23 انتخاب شده؟ گزینه‌ای که برنگ زرد میگی یا نارنجی میگی هر چی که میگی. کدام گزینه؟ شماره. یک گزینه‌ای زیاد که انتخاب کنم مشکل نیست. باش که دقیق باشیم بهتر است. خب صحیح، بفرمایید. شماره 16 را بگیرید. 16 را انتخاب میکنن. بعد یکقدر فکر کردن ببینیم که 16 چی است. آوازخوان‌های مطرح جهان. قبول است. قبول کردن. مطمئنم آوازخوان‌ها را می‌شناسین. شاید هم آوازخوان‌ها بشناسین. ایرانی است. بله. هنرمند ایرانی است. خانم گوگوش. خانم گوگوش. بله خانم گوگوش. از کجا فهمیدی؟ یک آهنگ عزیزی بود. من آمدم. دمی چهره بودن. اون وقتا یادم نیست. سیاسفی دیده بودم. پس میگی فعلا هم آهنگای جدیدش را دیدیم. آهنگای جدیدش را میشنویم. بلا میشنویم و میبینم. نتیجه را میبینیم باز خدا میروان است. ببینیم. بسیار عالی غلام. جواب درست برم دادی آفرین به خودت. بازم امتیاز به دست آوردی. تبریکت باشه. من امتیاز را برات نشان نمیتم. خب برو همکارا گفتن بیا نشان میتم امتیاز چیه. 2000 امتیاز تبریکت باشه. اینا لیمی آهنگ من آمدم که گفتی زیاد خوش دارم. میشه کمی زمزمه کنی برام؟ علاقه من به آوازخوانی نیست. ندارم. خیر است خامی آهنگ من آمدم. خو آهنگ بسیار مشکل نیست. کمکش برام برو بیسر و بله گرفتی قبول است. هیچ وقت ما زمزمه نکردیم و نخواد بکنم. گزینه ها و انتخاب ویسودین. گزینه 26 هم. گزینه 26 را انتخاب میکنن. میبینیم 26 چی است. نشان ملی کشورهای جهان. قبول یا رد؟ قبول است. قبول کردن. ببینیم نشان ملی کدام کشور است. وایس بر ما جواب درست داده میتونه؟ این نشان از یک کشورهای اروپایی میباشد. کشور دنمارک. دنمارک؟ بله. ویسودین میگه نشان ملی کشور دنمارک هست. ما منتظر نتیجه هستیم که تشخیصش درست بوده یا که خیر. بسیار عالی ویس. جواب درست برام دادی آفرین به خودت. نشان ملی کشور دنمارک بود و بازم صاحب امتیاز شدی. یعنی 1000 امتیازی که از دست داده بودی نه؟ پس رو جبران کردی. بله. میبینیم امتیاز ویس که به چه سطحی رسیده. 3000 امتیاز از آن خود کرده. تبریکش باشه. یاسر خودت 1000 امتیاز داری. خوب است که همون خانه که به نام خودت است صفر نیست. خدا کنه امتیاز تا به سطح بالاتر برسانی. چی؟ درست است. درست است. انتخابش از بین گزینه ها. انتخاب کن. گزینه 24. گزینه 24 را انتخاب میکنن. میبینی؟ زیورات. قبول. یا تصویر چی میبینی یاسر؟ زیرگوشی یا گوشواره؟ گوشی یا گوشواره؟ گوشواره. خب نگینش از چی است؟ نگینش هم صدف. صدف؟ بله. یا مروارید؟ فرق. مشکل. نه صدف یا مروارید؟ مروارید. مروارید؟ صدف دیگه چیز است؟ مروارید دیگه چیز است؟ خب یاسر؟ سیس. نتیجه؟ بسیار عالی یاسر، جواب درست برام دادی. آفرین به خودت. امتیازت هم میبینیم. 2000 امتیاز تبریک یاسر باشه. نوبت به این رسیده ببینیم انتخاب غلام قادر کدام گزینه است. انتخاب کو؟ شماره 12. گزینه که برنگ نانجسی که انتخاب کو غلام؟ بله. کدام؟ دقیق باشه شماره 7 گرفته؟ 7 انتخاب شده. 13 رو بگیریم. 13 رو انتخاب کردن. میبینیم 13 چی است. پرچم کشورهای جهان. قبول یا رد؟ قبول کنیم. قبول کردن. ببینیم پرچم کدام کشور است. غلام میتونه این دفعه جواب درست برای ما داشته باشه؟ 30 ثانیه وقت داده شد برای شما جواب بدید. کشورهای اروپایی هستی یا آسیایی؟ اروپایی است.
عمان. کشور پرچم کدام کشور است؟ کشور عمان. اینال خودت فامید اروپایی سیاسیایی؟ اروپایی است. اروپایی است؟ نتیجه رو ببینیم. بسیار علی غلام قادر، جواب درست برم دادی. پرچم کشور عمان بود و آسیایی، کشور آسیایی. بله غلام. امتیاز غلام قادر هم میبینیم که چقدر شد. تبریکت باشه غلام قادر، 3000 امتیاز هم بخوادت. تبریک غلام قادر باشه، 3000 امتیاز که تا حال در برنامه به دست آورده. انتخاب وایسا ببینیم از بین گزینه های باقی مانده کدام یکی است. شما انتخاب کنید. 11. گزینه 11 را انتخاب میکنن. میبینیم 11 چی است. کارگردان های مطرح سینمای جهان. قبول. قبول کردم. ببینیم تصویر از کدام کارگردان است. بایست برای ما جواب درست دادم میتونی؟ ای از کشور هندستان است. اسمشم ایتن از کارگردانه معروف سینمای هندستان؟ سینمای هندست بله. در سال 2012 وفات نمودن؟ وفات نمود بله. اسمشان چی است؟ اسم از اینا جد فیلمای شارخان هم دایرک میگه. خب اسمشان، اسمشان رو برم بگو بایست. ثانیه تمام شد نتیجه. یش چوپرا نام کارگردان مطرح سینمای هندوستان که در سال 2012 وفات نمودند که متاسفانه ویسودی نتونستی جواب درست برمی دفعه داشته باشی و امتیاز هم ببین که از 3000 امتیاز 2000 امتیاز باقی ماند. یا سرم 2000 امتیاز داره، غلام قادرم 3000 امتیاز داره و تا حال دیگه غلام قادر بلندترین امتیاز از آن خود کرده. وقت برنامه ما هم تمام شد بیننده عزیز و اشتراک کننده عزیز. برنده مسابقه ما غلام قادر است که 3000 امتیاز از آن خود کردن. تبریکتان باشه. تشکر از شما هم. وقت خوش داشته باشین. خدا نگهدار. سپاس از شما بیننده های عزیز. همچنان بیننده برنامه بعدی تلویزیون جهانی آریانا باشید. تا دیدار بعد، خداوند نگهدار همه ما و شما.